سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قراره با هم گردشی داشته باشیم در شهر ساحلی دستک. امروز جمعه 12 آبان و ساعت حدود 10 صبح است. شهر ساحلی دستک جزئی از بخش کیاشهر شهرستان آستانه اشرفی است. بازار ماهیش معروفه. این شهر در 36 کیلومتری شهر آستانه، 30 کیلومتری شهر لاهیجان و 58 کیلومتری شهر رشت قرار داره. این شهر در روزهای یکشنبه بازار هفتگی و در فصلهای ماهیگیری بازار دائمی ماهی داریم و به خاطر نزدیکیش به دریا ماهی با قیمت بسیار مناسبی عرضه میشه. در این ولاگ ما سری به یکی از 4 پره این شهر زدیم. نحوه جمع‌آوری و فعالیت عزیزان ویدیو تهیه کردیم. پره همون تور صیادی هستش که ابتدا به وسیله قایق به نقطه دورتر از ساحل میبرند و سپس با کمک افراد و تراکتور جمع‌آوری میکنن. این پره ها به صورت هر 2 الی 3 ساعت در دریا پهن میشن. به جز روزهایی که ماهیگیری ممنوع و یا دریا مواجه، صورت متناوب این کار در طول روز انجام میشه. بخش دیگر ولاگ مربوط به چوب زدن ماهیه. چوب زدن اصطلاحیه که در گیلان به مزایده گفته میشن و با چوب زدن برای ماهی صید شده قیمت گذاری میشه. مراسم چوب زدن به این صورت که ابتدا ماهی‌ها از پره جمع‌آوری و به فروشگاه اصلی هر پره منتقل میشه. ماهی‌ها بر اساس سایز و نوع دسته‌بندی میشن و سپس با انجام چوب زدن یا مزایده قیمت گذاری و تعیین قیمت میشن. بخش دیگر این ولاگ مربوط به کباب متری هست که سالها در این بازار برقراره و به کبابی برادران گلشاهی معروفه. ساعت کار این کبابی از 12 ظهر به بعد است و پیشنهاد میکنم که در صورت سفر به دستک حتما امتحانش کنید که واقعا عالی هستش. این ولاگ اولین تجربه دیدن من از پره بود که واقعا برام جالب و جذاب بود. نحوه برخورد و رفتار فروشنده ها و محلی ها و همچنین مدیریت پره واقعا عالی بود و از همینجا ازشون تشکر میکنم. قبلا ولاگ گردش در بازار ماهی فروشان انزلی و رشت رو در کانال قرار دادیم که لینکش رو براتون در قسمت توضیحات این ویدیو میذارم. چند روز قبل هم ویدیو مسیر لنگرود تا دستک رو براتون گذاشتیم. خواهشاً با لایک ها و کامنتاتون ما رو در مسیر بهتر شدن حمایت کنید و برامون بنویسید که دوست دارید از کجای گیلان زیبا براتون ولاگ تهیه کنیم. در ضمن در روزهای یک شنبه، سه شنبه و پنج شنبه هر هفته در این کانال ولاگ جدید قرار داده میشه. امیدوارم که از این گردش لذت ببرید.
همه کفال آره؟ آره سوزن داره نگاه کن. چی داره؟ دیدی سوزن ها؟ آره سفید اون نداره. سوزن باید شکر بخور پاره بکن. الان فصل سفید نیست؟ سفید هست این سفید تک توپ گیریم این سفیده یاد نه سلام خوبی؟ الان بده میکارت برام کیلو 450 9 تا 150 یک کیلو نه ولی 800 گرم آنه بفرما آبجی بله کیلو 200 دارم 450 دارم هر سایزی بخواید اصولا اینجوری درست نمی‌کنه جدیدن یاد گرفتن رسان ده هم کفال آجا نیم ما کنه آجا آجا همه آجا این آجا نه اگه آجا ایستا نه برای آجا چیزه برای آجا از کی نگه آجا آقا 2 کیلو 400 اونم 2 کیلو بابا چی فهمیدی من دم بودم Yalla kamu kita master. Ini
آقا چکی 500 آقای گبریل یکو چکی 500 یک سفید پنج آقا سفید پنج برماییم 50 75 85 90 100 ابراهیم اومدی 100 11 بریم 200 یه دلار بریم 280 400 800 بریم آتیشش بزن اوه سفید 5 دیگه بریم 500 آتیشش زدم 500 اینا حاجی رضا بریم آقا 5 دیگه بریم 600 یک 600 یک 650 اون ری 650 700 اینا حاصل گلشایه بریم دوست سفید آقا 800 یک و یک 200 دیوالا مایه ارزان آقا 40,000 اینا ابراهیم رو بریم